سلام بچه ها، حالتون چطوره؟ امیدوارم خیلی خوب باشید. امیدوارم دو تا قسمت قبلی رو دیده باشید و خیلی راحت مطالب رو یاد گرفته باشید. جا داره یه تشکر بکنم از همه دوستایی که نظرشون رو گفتن درباره ویدیوهای قبلی، حالا بیشتر توی پیوی و دایرکت بود و این باعث شد که این ویدیو رو من بتونم بهتر رکورد بکنم. توی ویدیوی قبلی من چون حجم زیادی از مطالب رو باید توضیح میدادم، اینا رو متنشون نوشته بودم و اسکریپت کرده بودم. سر همین توپق زدن یا حالا گیر کردن بین متن خیلی زیاد شده بود که این سری اومدم صرفا تاپیک بندی کردم. اینجوری فکر کنم خیلی روونتر و راحتتر بتونم صحبت بکنم. کاری که این جلسه قرار بکنیم، یه مقدار میخوایم کار رو جدی تر بکنیم و جدی تر کار رو جلو ببریم. اگه ویدیوهای قبلی رو دیدید، این جلسه خیلی کاری نداره، صرفا همون شورتکات ها، همون کارهایی که میکردیم با اشکال ساده مثل اسکیل کردن، جابجا کردن و اینها رو قرار انجام بدیم و حالا یه چند تا نکته ریز دیگه ای قرار بهتون آموزش بدم که کمکتون بکنه خیلی سریعتر این کار رو انجام بدید. کاری که قرار بکنیم اینه. حالا من اینا رو انتهای ویدیو میگم، این لینک کل فایل ها رو توی دیسکریپشن میذارم که شما هم بتونید دانلود بکنید. چیزی که قرار بسازیم یه چنین چیزیه. عمدن هم بد نقاشیش کردم که بدونید اصلا مهم نیست چجوری نقاشی بشه. فقط اینکه قبل از اینکه شروع کنیم اشاره بکنم که این 100% ایده خودم نیست. اینو تقریبا 80-90% مشابه همین میخوایم پیاده بکنیم. این یکی از طرحهای گلب کازنتسکوف بود که حالا اسمش خیلی شبیه اسم شرق آسیاییه. یکی از کانسپت ها اینو استوری کرده بودم و شما ازم خواسته بودید که پیاده بکنم. الان صرفا روند ایده پردازی رو دارم بهتون توضیح میدم. قراره که چنین طرحی داشته باشیم که اینجا یه میز داریم، شبیه میز بنگاهی ها که دو تیکه است، یه میز چوبی مثلا انگار که روش تیکه شیشه یا یه لایه خیلی صیقلی خورده که انعکاس رو داره نشون میده. اینجا یه تبلت داریم، اینجا یه پایه داره این تبلته و اینجا یه سری شکل مورب داریم که میتونیم اینجا ببینیم، شبیه این بلایندرهای صفحه‌ایه. کلا اگه جایی تو 3D ایده خواستین، ایده کم آوردین یا هر چیزی، این بلایندرها خیلی ایده های جالبی هن. همین که اگه از پشتشون نور بتابین که باعث میشه اینا یه حالت گرادینتی بگیرن، بیرونشون تیره تر باشه، پشتشون روشنتر، خیلی حالت زیبایی داره. یا برعکسش از بیرون نور بتابید، یعنی این لبه ها روشن بشن و داخلشون تاریک بمونن. در دو حالت هم خیلی ویژوالی خیلی زیبان. میتونید اینو تو کاراتون استفاده بکنید. من تو بی نهایت پرزنت سه‌بعدی اینو دیدم، این خیلی ایده خوبیه، از این میتونید استفاده کنید. میزه رو یه چنین چیزی در نظر دارم که میز معمولیه، یه حالت صیقلی روش داره که انعکاس چیزایی که روش گذاشتیم میفته روش و خیلی طرح زیباتری میده، مخصوصا اینکه اگه این بیاد انعکاس این بلایندر رو هم بندازه روش، خیلی طرح قشنگی میشه. و تبلت هم یه چنین چیزی مد نظرمه، گلکسی تب S7 فکر کنم این، که تصویره، بعد یه حاله مشکی، مخصوصا رو گلکسی تب S7 هم دوربین بالا کار شده، هم کاری که کردن اومدن کل حاشیه رو در موازات صفحه قرار دادن. یعنی اگه شما روی گوشیتون نگاه بکنید، بالاتر گوشی یا پایینتر گوشی یه مقدار حالش بیشتره، ولی این کاملا موازیه با قسمت مانیتور. و بخش بعدی که خیلی از این تبلت دوست دارم، بدنه فلزیشه که یه مقدارم خم شده روش و یه انعکاس نور خیلی قشنگی ایجاد کرده. ما میخوایم یه چیزی مشابه همین بسازیم و برای پایش هم یه چنین چیزی مد نظرم بود، شبیه آیمکه و میخوایم یه چنین چیزی درست بکنیم. توی این اپیزود صرفا قراره یه خلاصه ای از طرحمون رو درست بکنیم، یه دمویی که به ما نشون بده که ما قراره چی کار بکنیم و درست کردن این مرحله
خیلی واجبه، چون اصلا شما راهنمایی میکنه به سمت طرح نهایی و هرچه بهتر شدن طرح نهایی. پس بریم شروع بکنیم. اولین چیزی که میخوام یادآوری بکنم شورتکات های مربوط به 3D کرسره. این خیلی میتونه کمک بکنه به سرعت دادن به مدل سازیمون و حالا جابجا کردن آیتما. مثلا من اینو رو محور وای میارم کنار، اینجا هم که میتونید هر کلیدی که من فشار میدم و ببینید. این 3D کرسرمونه، همونطور که تو قسمت قبلی گفتم کامل توضیحشو دادم، لینکشو بالا سمت چپ ویدیو میذارم، میتونید برید ببینید. ما این 3D کرسر رو هر جای صفحه بذاریم، اگه ما شیفت A بزنیم و بخوایم یه مش یا هر چیز جدیدی اضافه بکنیم، مثل یه کیو جدید، روی 3D کرسر ساخته میشه و میتونیم از این روش استفاده بکنیم برای اینکه شیئی که میخوایم بسازیم دقیقا همون جایی باشه که مدلمون میخواد. اما اگه من بخوام این 3D کرسر رو، الان من هر جای صفحه میتونم تکون بدم، ولی اگه من بخوام این 3D کرسر رو بذارم تو مرکز صفحه، باید چی کار بکنم؟ یا اگه من بخوام یه شیئی رو بذارم روی این، چی کار باید بکنم؟ چطور میتونم 3D کرسر رو خیلی دقیق جابجا بکنم، نیام اینجوری حدودی اندازه بگیرم این چطور میتونه وسط صفحه باشه؟ برای این کار ما از شورتکات شیفت اس استفاده میکنیم. شیفت اس شورتکات مربوط به 3D کرسره که ما میتونیم حالتهای مختلف رو از اینجا انتخاب بکنیم و حالا اون آیتمی که انتخاب کردیم یا 3D کرسر اونطور که ما میخوایم رفتار بکنه. مثلا اینجا یه قسمتی داریم اسم کرسر تو ورد اورجین، کرسر رو به مرکز جهانمون میبره که اگه من بیام و روی این هاور بکنم و شیفت اس رو ول بکنم، خودش تایید میشه و این کرسرمون میره به مرکز جهان میچسبه. یا اگه من بخوام این 3D کرسر بیاد روی نقطه مرکزی این، چون من مثلا میخوام یه کیوب مثلا روی این اد بکنم، چی کار باید بکنم؟ میام شیء انتخاب میکنم و شیفت اس رو میزنم و میگم کرسر تو سلکتد، کرسر بیا روی این آیتمی که سلکت کردم بشین، و وقتی ولش میکنم کرسر میره روی این. و اگه من هر کار دیگه بکنم، مثلا شیفت A بزنم و مثلا بخوام یه دونه UV اسفیر اد بکنم، قشنگ میره میفته روی این طرحمون. یا حتی یه کار جالب تر میتونم بکنم، مثلا من 3D کرسر رو میذارم روی این سطح و میخوام که این کیوب بره بشینه روی این 3D کرسره، یعنی این آیتم جابجا بشه بره بیفته روی این، چون من اینو وقتی اد کردم گذاشتم یه گوشه و جاش درست نیست، میخوام جاش رو درست بکنم. کاری که میکنیم اینه، من مثلا 3D کرسر رو میذارم اینجا، دکمه نقطه نامپد رو میذارم که قشنگ بیاد روی طرحم، اینو میذارم روش، قشنگ اومد روش نشست. حالا من میام این کیوب رو انتخاب میکنم و شیفت اس رو میزنم. اینجا یه قسمتی داریم به اسم سلکتد تو کرسر. سلکتد اون آیتمی که سلکت کردیم و میاره روی کرسر و وقتی ولش میکنم این اتفاق میفته. یا اگه شما بخواید یه دونه شیئی رو، معمولا خیلی پیش میاد که بخوایم بیاریم وسط صفحه مرکز جهان، کاری که میکنیم اینه شیفت اس کرسر تو ورد اورجین میاد اونجا، بعد آیتمی که انتخاب کردیم شیفت اس سلکتد تو کرسر، سلکتد میاد روی قسمت کرسر توی بخش فضای سه‌بعدی ما. به همین راحتی. حالا با دانشی که از این قسمت داریم میخوایم یه کاری بکنیم. اول من این قسمت رو بزرگتر میکنم، چون ما توی این مرحله خیلی کار نداریم با پراپرتیز ولی با ویوپورت خیلی کار داریم. من نمیام ویوپورت رو چند قسمت بکنم، میام از این گوشه پراپرتیز میگیرم، یه صفحه جدید باز میکنم، از این قسمت میزنم و یه چیزی انتخاب میکنم به اسم ایمیج ادیتور. ایمیج ادیتور ما میتونیم عکس حالا بیاریم توش و استفاده بکنیم، ولی این هم محض اطلاع بگم که خود بلندر هم ایمیج ادیتور داره هم ویدیو ادیتور داره که کاملا این ویدیو میتونید توش ادیت بکنید، خیلی عجیبه ولی چنین چیزی روی بلندر هست. و خوبی بلندر و لیاوت بلندر اینه که شما اگه چیزی رو نیاز نداشته باشی ببینی، نمیبینی و بهت نشونش نمیده. مثلا الان ما میخوایم کار سه‌بعدی انجام بدیم، محیطمون کاملا شبیه نرم افزارهای سه‌بعدیه که همچنین انیمیشن دو بعدی فریم به فریم هم شما میتونید داخل بلندر ایجاد بکنید و برای این کار کلا لیاوت بلندر عوض میشه. یا قسمت های مختلفی که اینجا داره، مثلا ما میخوایم بریم کامپوزیشن انجام بدیم،
کلا لیاوت عوض میشه. یا مثلا از این بالا میخوایم جیومتری نودا رو ادیت بکنیم، کلا کامپوزیشن عوض میشه. یا بحث شیدینگ، یا حالا خیلی چیزای دیگه. ما میایم تو همون حالت عادی که داریم، چون بیشتر کارمون اینجاست و اگه یک کم کوچیک بخوایم کار کامپوزیشن انجام بدیم یا بخوایم کار شیدینگ انجام بدیم، همینجا انجام میدیم بدون اینکه بخوایم محیط رو عوض بکنیم. ولی بلندر کاملا بر این پایه ساخته شده که اگه شما میخوای یه کار دیگه انجام بدی، کلا محیط و اینترفیس رو برات یه جور دیگه عوض میکنه که راحت تر باشید. مثلا که یه بخش اسکریپتینگ داره که اینجا شما میتونید کد بزنید، فکر کنم کد پایتون و آره کد پایتونه، پایتون میتونید بزنید اینجا و حالا خیلی کار جذاب بکنید با این قسمت. حالا ما یه ایمیج ادیتور اینجا اضافه کردیم و من اوپن رو میزنم، میام از دسکتاپ میخوام عکسم رو انتخاب کنم، فکر کنم این یکی باشه. ایمیج اولش نوشته اینه و عکسمو میتونم اینجا اضافه بکنم که همیشه این رفرنس جلوی چشم باشه که قراره چه شکلی بشه طرح. و اینجا هم با دکمه وسط صفحه باز میتونم اینو جابجا بکنم و میتونم رفرنسمو همیشه این گوشه سمت راست صفحه داشته باشم و ببینم که چیزی از قلم نمیافته. تا اینجای کار جلو رفتیم. میخوام بهتون سیو کردن فایل رو نشون بدم. مثل همه فایل دیگه شما کنترل اس رو میزنید و این میگه که من رو در واقع یه جور معرفی کن که سیو بشم. ما میذاریمش توی این نیو فولدر و سیوش میکنیم و اینجا برای اینکه خیلی قاطی نشه میتونیم فولدرهای مختلفی بسازیم. مثلا من این فولدر معمولا میسازم به اسم سامپل و هرچی رفرنس وجود داره رو میریزم داخلش. نکته ای که هست اینه که اگه شما بعد از اینکه یه سری فایل رو داخل بلندر استفاده کردید بیایید اون فایل رو جابجا بکنید، چون این فایل لوکاله، میدونم شما فقط با فیگما کار کردین، فیگما یه نرم افزار وب بیسه، یعنی شما هر جای دنیا هم فیگماتون رو باز بکنید همون فایلی که قبلا اد کردید توش وجود دارن و لازم نیست دوباره پیداشون بکنید یا کار دیگه ای بکنید. سر همین خیلی مهمه که شما روی فایل منیجمنت کار بکنید و خیلی مهمه که این فایل ها رو کنار هم دیگه نگه دارید که بلندر بعدا اینا رو گم نکنه که تصویرتون به هم بریزه بعد که میخوایم مثلا بعد یکی دو ماه بعد این فایل رو باز بکنید. کاری که من خودم میکنم اینه که یه پوشه ساختم مثل بلندر و حالا کانسپت هام، پروژه هام، پستام، همه چیز رو داخلش نگه میدارم. برای مثال مثلا اگه یکی رو باز بکنم، این الان تمام کانسپت ها، پست ها و پروژه هایی که زدم همشون داخلشن. یه سری رو پست کردم، یه سری رو حال نداشتم تموم بکنم ولی همه رو اینجا نگه داشتم. و برای مثال این اون پست آخری که پست کردم، اینجا هم فایل افتر افکتش هست، هم خروجی نهاییشه که اکسپورت گرفتم اینجاست، هم فایل بلندرشه، یه همچین حالتی داشت. و سمپل ها رو اینجا نگه داشتم، حالا سمپل های ویدیویی و سمپل های عکسی. بعد تکسچر ها رو اینجا نگه داشتم، مثلا اون حالت الیافی که توی اون کارت استفاده کردم یا اون متنایی که نوشتم اینا رو اینجا نگه داشتم، چون اگه من اینا رو جابجا بکنم دیگه بلندر نمیتونه اینا رو پیدا بکنه و جای تصویر یه دونه صفحه بنفش میندازه و خیلی هم زشته هم دیگه قابل استفاده نیست و تنها وقتی درست میشه که یا من آدرس این فایل رو دوباره بهش بدم یا همون فایل رو برگردونم سر جاش. و اینجا یه بخش داریم رندر تست که من معمولا عادت دارم حالتهای مختلف رو تست میگیرم، هی پارامترها رو جابجا میکنم که به بهترین حالت ممکن برسم و همه اینا من اینو 10 سال دیگه هم بیام این فایل ها همشون کار میکنن، همشون همین جان و هیچ جای دیگه نمیرن و فایل ها خراب نمیشن. پس خیلی مهمه که فایل ها رو مرتب و تمیز نگه دارید. حالا نامگذاری اینا رو بعدا انجام میدم، یه لینک میذارم توی دیسکریپشن برای هر اپیزود که فایل های مربوط به اون مرحله رو تا اون قسمت میذارم داخلش که شما بتونید برید دانلود بکنید و ببینید که چطور کار میکنه. خب برمیگردیم داخل بلندر. اولین کاری که طبق معمول من همیشه انجام میدم اینه که A رو میزنم برای انتخاب شدن همه المان هایی که داخل صفحه هست، چون معمولا وقتی بلندر رو باز میکنیم یه کیوب و یه منبع نور، یه دوربین برای ما گذاشته و X رو میزنم که همه رو پاک بکنم تا با یه صفحه تمیز مواجه بشم. اول از همه ما میخوایم این میز رو بسازیم. شیفت A رو میزنم، یه کیوب انتخاب میکنم،
اینجا این عکسمون رفت. یه بار دیگه بذارید من بازش بکنم داخل سامپلز. چرا این عکسمون رفت؟ چون لوکیشن عکس رو ما جابجا کردیم و بلندر دیگه نتونست پیدا کنه. همونطور که دیدید این پوشه رو باز کرد، در حالی که ما پوشش رو عوض کردیم و آوردیم تو پوشه سامپلز، سر همین دیگه نتونست پیداش بکنه. یه بار دیگه بازش میکنم. خب اول از همه ما میخوایم این میزه رو بسازیم. اسکیل زد، یه ذره ارتفاع بهش میدم، این بالا. اسکیل ایکس، یه حالت میزی ایجاد میکنم. یه چنین چیزی فکر کنم خوب باشه. میتونیم بذارم ارزش رو بیشتر بکنیم. اسکیل وای، یه ذره بزرگتر بشه خوبه. خب این میز ماست. حالا ما میخوایم شیشه روش رو بسازیم. شیفتی رو میزنم که کپی بشه، زدو میزنم که عمودی فقط حرکت بکنه و اینو میذارم بیایید روش. اسکیل زد، به نظرم نازکتر باشه. اسکیل زد دوباره، فکر کنم خوب باشه. آره، یا میتونیم یه ذره نازکترش بکنیم. جی زد و اینو میخوام بیارم بذارم روش. فقط این که نمیخوام اینا رو کامل به هم بچسبونم که قشنگ دو تیکه بودنش مشخص بشه. اگه من کامل اینو بیارم بچسبونم اینجا، خوب دیده نمیشه و این کلا یه تیکه دیده میشه. از اولم یه تیکه بود، چرا اصلا این کارو کردیم؟ یه شورتکات دیگه ای که باید حتما بهتون بگم اینه که وقتی ما یه چیزی رو جابجا میکنیم، اگه شیفت رو نگه داریم یا حالا هر ولیوی دیگه ای، شما هر چیزی رو دارید جابجا میکنید، شیفت رو نگه دارید، این اتفاق آرومتر اتفاق میفته که دقت بیشتری بهتون بده. مثلا من اینو دارم با سرعت جابجا میکنم، اگه جی رو نگه دارم این مقدار خیلی کمتر میشه. خب من اینو میذارم اینجا، یه ذره میارم بالاتر میذارم، فکر کنم این خوب باشه. یه ذره پایینتر، جی زد و شیفت رو نگه میدارم یک کم پایینتر. الان فکر کنم خیلی خوب باشه. این از این. حالا ما کار دیگه ای که میخوایم انجام بدیم اینه که بیایم یه تبلت بسازیم روش. برای این کار من میام، بذارید این ورتر انجامش بدم. اول میام میگم روی این میخوام باشم، کرسر برو روی نقطه مرکزی این و شیفت A یه دونه کیوب درست میکنم، حالا یه ذره کوچیک‌تر. جی ایکس اینو این ورتر میخوام درست بکنم، حالا یه سری چیزایی رو روش توضیح بدم و بعد ببریم بذاریمش سر جاش. خب اول میخوام شکل تبلت رو ایجاد بکنم. یه ذره تبلت کشیده تره، فکر کنم این مناسب باشه. بعد حالا اسکیل زد و اینو میریم پایین تر. فکر کنم این شکل مناسبی واسه یه تبلت باشه. خب ما اینجا میخوایم گوشه های اینو یه مقدار گردتر بکنیم برای اینکه مفهومی که میخوام بگم یه ذره بهتر دیده بشه. من اینو یه کپی ازش میگیرم که این شکلمون خراب نشه. اینو یه ذره کشیده تر میکنم. خب بعد میام داخل ادیت مود که شما با زدن تب هم میتونید جابجا بشید بین ادیت مود و آبجکت مود. از این قسمت هم میتونید وارد ادیت مود بشید. حالا کاری که من میکنم اینه که میام اج ها رو انتخاب میکنم، میگم این اج، شیفت رو نگه میدارم که بتونم چند تا انتخاب بکنم. این اج و بذاریم میچرخونیم، این اج و این اج رو من میخوام گرد بکنم. کاری که میکنیم اینه که میایم از بول استفاده میکنیم یا از کنترل بی، خودش اینجاست و وقتی ما اینو بزنیم میتونیم لبه ها رو گرد بکنیم. ولی خب این دو تا مشکل داره. یکی اینکه اینا خیلی لبه‌ای ان و گرد نیستن. وقتی که ما بول رو انجام میدیم این قسمت یه چیزی برامون باز میشه برای اولین بار. اگه من یه جایی کلیک بکنم این کنسل میشه. اینجا یه چیزی برام باز میشه که ما میتونیم تعداد سگمنت هایی که بول ایجاد میکنه رو انتخاب بکنیم. مثلا این قسمت یه دونه سگمنته، اگه ما اینو بیشتر بکنیم این گرد میشه، قشنگ تعداد خطایی که برای ما ایجاد میکنه بیشتر میشه. این یه نکته، این یه مشکل بزرگی که داره که حل شد. حالت بعدی که اتفاق افتاده اینه که اینا قشنگ گرد نیستن، اینا کشیده شدن. اما چه اتفاقی افتاده؟ اتفاقی که افتاده اینه که بلندر این رو هنوز به حالت اون کیوبه میبینه و این بول رو به اون کیوبه داده و اینکه ما این شکلمون رو کشیدیم این هنوز این رو به عنوان کیوب میشناسه. سر همین نمیاد لبه ها رو مطابق با شکلی که ایجاد کردیم گرد بکنه. برای این کار ما باید اینو به بلندر بفهمونیم که این یه شکل جدیده و این اون کیوبه نیست. اما چطور میشه این کار رو انجام داد؟ ما باید
اپلای بکنیم حالت اسکیلی که انجام دادیم. اما اپلای کردن چیه؟ داخل فیگما اگه ما یه شیئی رو داشته باشیم و لبه هاشو گرد بکنیم و مثلا ببینیم چند درجه هم بچرخونمش، این هنوز یه دونه مستطیله که لبه هاش گرد شده و 34 درجه چرخیده، 75 پیکسل گرد شده لبه هاش و 34 درجه چرخیده و ما هر موقعی که بخوایم میتونیم اینو صفر بکنیم و این همون اطلاعات مستطیلی که داشتیم رو برگردونه. ولی توی بلندر چون متوجه نمیشه این قضیه رو، ما باید این رو اپلای بکنیم. حالا اپلای کردن معادلش توی بلندر چیه؟ ما یه چیزی داریم اسم فلتن که وقتی فلتن رو میزنیم اینجا همه چیز صفر میشه و این دیگه خودش تبدیل به یه شیء میشه، به یه شکل میشه که یه شکل این شکلی که لبه هاش هم گرد نیست. به خاطر این دسته ها ما لبهش رو گرد میبینیم. یعنی این میاد تعریف میشه به بلنده، به فیگما و الان اگه لبهاش گرد بکنیم لبه ها و بوردر های این مستطیله دارن گرد میشن، حالا ما نمیبینیمشون و دیگه این شکل دستخوش تغییر نمیشه. توی حالا من کنترل زد بزنم بیایم روی همین مثالمون. قبل از انجام دادن این کار دیدیم که اگه ما بول انجام بدیم چه اتفاقی براش میفته. حالا من میام روی آبجکت مود با زدن تب و برای اپلای کردن ما کنترل A رو میزنیم و اینجا یه صفحه برام باز میشه به اسم اپلای کردن. توی فیگما ما میتونستیم همه چیز رو اپلای بکنیم با زدن فلتن، ولی اینجا ما میتونیم تیکه های مختلف رو اپلای بکنیم، مثلا لوکیشن رو اپلای بکنیم، روتیشن رو اپلای بکنیم یا اسکیل رو اپلای بکنیم و اینجا میتونیم از آل ترانسفورم هم استفاده بکنیم که همه اینا رو اپلای بکنه با هم دیگه. اگه من لوکیشن رو اپلای بکنم، الان لوکیشنی که ما داریم از این آیتم اینه و اگه اپلای بکنم این همه اینا به صفر تبدیل میشن و میره مرکز جهان و ما نمیخوایم این کارو بکنیم. ما فقط میخوایم اسکیل رو اپلای بکنیم که بلندر این رو به عنوان یه شکل مستطیلی بشناسه. برای این کار من یه کپی از این میگیرم که نمونهش رو بتونید ببینید. من این شکل رو اپلای نمی کنم و میام داخل ادیت مود و از شورتکات کنترل بی استفاده میکنم. هاور بکنید روش، نوشته شورتکاتش رو میایم اینجا، اینا انتخابن به خاطر اینکه قبلا انتخابشون کرده بودیم و کنترل بی رو میزنم و یه همچین حالتی به ما میده. اما من میخوام بیام این شکل رو اپلای بکنم، کنترل A اپلای اسکیل و الان اسکیلمون اپلای شد و اگه تو آیتم من ببینیم اسکیلمون 1:1 همشون، یعنی این به عنوان دیگه یه شی جدید ساخته شده بود، در حالی که این یه مستطیلی بود که مثلا 50% ارتفاعش کم شده بود، 50%ش مثلا 50% تو محور وای کوچیک شده بود، بعد 3/10 شده بود از نظر ارتفاع و غیره، ولی الان این که همه اینا رو به ما یک نشون میده، یعنی که این شیمون اپلای شده. حالا اگه من بیام داخل ادیت مود تبو بزنم، خودش همین رو انتخاب کرده چون قبلا انتخاب کرده بودیم. این از ویژگی خوب اینترفیس بلندره. و حالا اگه من کنترل بی رو بزنم کاملا اون گردی که من میخوام رو بهش میده و دیگه به هم نمیریزه. اینو اپلای کردن خیلی مهمه. حالا جلوتر تو مودیفایر هم یه دور دیگه بهش میرسیم و بررسیش میکنیم که چرا اپلای کردن مهمه که یه مودیفایر درست کار بکنه. تا اینجا این قضیه بمونه، بریم ادامه مدل سازیمون رو انجام بدیم. من اینا رو پاک بکنم، بریم سراغ همون تبلتی که ساختیم. تبو میزنم، رو حالت ایج هستیم، یا اینا رو انتخاب میکنم با شیفت، دور میریم بالای صفحه و کنترل بی رو میزنم، ولی یه ذره کمترم باشه بهتره، مثلا اینقدر فکر کنم کفایت بکنه. خب تبلتمون رو درست کردیم. حالا اینو میخوایم بیاریم بذاریم روی این نقطه مرکزی. میایم اینو انتخاب میکنیم، شیفت اس رو میزنیم، میگیم کرسر تو سلکتد، کرسر میاد اونجایی که باید باشه و حالا اینو انتخاب میکنیم، شیفت اس و میگیم سلکشن
تو کرسر، اونی که سلکت کردیم برو روی کرسر سه‌بعدی و الان این قسمت قرار گرفت. حالا اینو یه ذره جابجا میکنیم، جی زد یکم میچرخونیم اینو، یه حالت 45 درجه داشته باشه، به نظرم جالبه. بریم میذاریم این قسمت. البته که تبلت یه ذره بزرگه، اینو کوچیک‌ترش بکنیم به نظرم بهتره که زاویه دیده خیلی بهتری هم داشته باشیم. فکر کنم اینجا باشه خوبه. الان تقریبا همون چیزی که خواستیم رو درست کردیم. توی مرحله بعدی ما میخوایم یه دوربین درست بکنیم که از این سوژمون تصویر برداری بکنه. ولی چرا ما توی این لحظه نمیریم بقیه المان ها رو بسازیم؟ چون هنوز اینجا کلی چیز مونده واسه ساختن و هنوز نساختیم. علتش اینه که ما میخوایم ببینیم دوربینمون کجای سفر رو داره میگیره و تو بک‌گراند چه چیزایی نشون میده، چون ما تو محور وای، تو محور ایکس و تو محور زد بی نهایت فضا داریم و من اگه بخوام مثلا یه تبلت که روی یه میزه رو بسازم و ازش رندر بگیرم، لازم نیست من کل خونه رو بسازم. من فقط کافیه بک‌گراندش رو درست بکنم جایی که دوربین میگیره و در همین حد کفایت میکنه. سر همین ما باید اول بریم سراغ ساختن دوربین. حالا کاری که میکنیم اینه، من مثلا دوربینمو میخوام بیارم از این قسمت شروع کنم به ساختن. نکته‌ای که هست توی ساخت دوربین اینه که من تو هر زاویه‌ای باشم، مثلا اگه من تو این زاویه باشم و دوربین رو بسازم، دوربین دقیقا از همون زاویه نگاه میکنه. یا اگه من از این سمت باشم و دوربین رو بسازم، دوربین دقیقا در موازات چیزی که من داشتم نگاه میکردم دوربین رو ایجاد میکنه. مثلا من توی چنین حالتی میخوام، البته که این روش دقیقی نیست و شما باید بعدا تنظیمش بکنید. توی این زاویه میسازم جی زد زد که در محور خودش حرکت بکنه. حالا ما میخوایم ببینیم این چه چیزی رو داره میگیره. میایم اینجا، اینو میزنیم این بسته بشه، میایم تو حالت دوربین و بد نیست مثلا توی این زاویه یه ذره پایین تر. اما وقتی ما بیاریم پایین تر اینو باید بچرخونیم و اینکه بیاریم پایین و البته اینجوری بیاریم پایین، بعد توی محور ایکس دوربین رو بخوایم بچرخونیم خیلی کار سختیه. برای همین ما از یه روش دیگه استفاده میکنیم و به نظر این بهترین روشیه که ما میتونیم برای تعامل با دوربین استفاده بکنیم. این قسمت ما یه تبی داریم به اسم constraints یا فکر کنم ترجمهش میشه وابستگی ها. از این قسمت ما میتونیم یه کانسترینت اد بکنیم که خیلی آپشنای زیادی دیده میشن، ولی من همیشه از یک یا دو تا از اینا استفاده میکنم و بقیهش رو خیلی کم حتی تست کردم. و اون کانسترینت ترک توه. ترک تو باعث میشه که آیتمی که این کانسترینت رو بهش دادیم یه چیزی رو دنبال بکنه و کافی با این قطره چکون بیایم اون آبجکت رو انتخاب بکنیم. مثلا من این کیوب 2 که تبلتمون رو انتخاب میکنم و دیگه الان مهم نیست من دوربینم رو تو چه زاویه‌ای میچرخونم، این همواره داره به این تبلت نگاه میکنه و اینجوری من صرفا کافیه بگم من تو چه زاویه‌ای میخوام قرار بگیره و دیگه لازم نیست بچرخونم، خودش میچرخه و همه کار رو انجام میده. اما چیز دیگه که باید توی این دوربین تنظیم بکنیم فوکال لنگث یا فاصله کانونیه. اگه با تصویر برداری بیشتر آشنا باشید کاملا میدونید این چطور کار میکنه، ولی اگه همونطور که گفتم فقط فیگما بلدید یه توضیح خیلی کوتاه ازش میدم. فاصله کانونی هر چقدر کوتاه‌تر باشه اثرات پرسپکتیو روی طرحمون بیشتره. برای مثال همونطور که میبینید این طرح خیلی پرسپکتیو داره و به صورت کلی حالا این اثر پرسپکتیو روی طرحمون زیادیه. برای مثال من این اگه بیام نزدیک بکنم، مثلا بیارم اینجا، میبینید این پایین خیلی حالت گسترده تر و بالا حالت فشرده تری داره و این اثرات پرسپکتیوه. اینجا هم همینطوره. مثلا توی فاصله کانونی 18 میلیمتری، لنز 18 میلیمتری اگه دقت بکنید دماغ پسری که به دوربین نزدیکتره خیلی بزرگتره، بقیه اجزای صورتش خیلی کوچیک‌تر و کشیده تره. همینطور بک‌گراند هم حالت کشیده تر و با فاصله بیشتری قرار داره از دوربین. اما وقتی میایم فاصله کانونی رو بیشتر میکنیم صورت پسره فلت‌تر میشه، یعنی نسبت صورت درست میشه و هی بک‌گراند نزدیکتر میشه، یعنی اثر پرسپکتیو رو کمتر میکنه و هر چقدر فاصله کانونی بیشتر باشه حالت سینمایی بیشتری بهمون میده. من معمولا برای تصاویری که میخوام رندر واقع گرایانه بگیرم از
بین 80 تا 100 استفاده میکنم فاصله کانونی رو، و اگه بخوام خیلی حالت کارتونی و فلت دو بعدی داشته باشه از فاصله کانونی 200 250 استفاده میکنم. ولی وقتی فاصله کانونی روی 50 یا حتی کمتر، مثلا ما میاریم اینو مثلا روی همون 18 میذاریم، میبینید چقدر این تصویر دیستورت شده است و این حالت پرسپکتیو و کشیده شدن بیشتر اعمال شده. در حالی که اگه من اینو بیارم بذارم مثلا روی 80 و اینو بیاریم عقب‌تر، خیلی حالت فلت‌تر و سینمایی تری داره. و حالا اگه ما اینو خیلی هم بیشتر بکنیم، مثلا بیاریم روی 200، وقتی ما فاصله کانونی رو افزایش میدیم یه حالت زوم شدنی هم اتفاق میفته، چون این میاد تصویر رو از رنج بیشتری میگیره و اینو جمع میکنه و سر همین ما اینا رو خیلی فشرده تر میبینیم. به خاطر همین حس میکنیم که زوم شده تصویر، ولی در واقع تو دنیای واقعی این شکلی کار نمیکنه. خب اینجا میبینید که همه چی خیلی حالت فلتتر و لوزیتر هستش که این حالت هم قشنگه. یعنی شما میتونید از فوکالنکس 200 استفاده بکنید که یه حالت خیلی فانتزی تری رو بگیره و میتونید کمتر هم انجامش بدید. مثلا فکر کنم 150 اوکی باشه که همون حالت رو داریم، حالت در واقع پرسپکتیو نبودنه و حالت فلت تر بودنه، و هم توی بکگراند ما میتونیم این کشیدگی تصویر رو بیشتر ببینیم. از اونجا که میخوام دوربین یه تیکر رو بگیره و نمیخوام این لبه های میز مشخص باشه، من میتونم یه ذره اسکیل کنم اینو، اسکیل توی محور X، که این میزه گسترده تر بشه که ما لبه های میز یه جایی که میز نیست رو نبینیم. خب حالا ما میریم سراغ ساختن بکگراند. اول از همه از یک کیوب شروع میکنیم و میخوایم یه دونه از این بلایندرها رو درست بکنیم. شیفت S مثلا از اینجا شروع میکنیم، یه کیوب درست میکنیم و اینو کوچیک میکنیم. حالا دیگه لازم نیست اونجا رو نگاه بکنیم دیگه، اینجا رو محیط سه‌بعدی کار میکنیم. وقتی میخوایم اینو ببریم جای گذاری بکنیم، میبریم اون پشت، میچینیم اینا رو. خب من میخوام این شبیه یه بلایندر باشه، یه دونه که طبیعتا ارتفاع زیادی داره و خیلی حالت ورقه‌ای داره تا اینکه مربعی باشه. پس من میام توی محور X یه ذره کوچیکش میکنم و رو محور Y یه ذره کشیده ترش میکنم. این خیلی بیشتر الان شبیه اون بلایندراییه که ما میخوایم. حالا یه ذره هم ضخیم تر باشه بد نیست. خب حالا کاری که ما میخوایم بکنیم اینه، بذارید من اینو ببرم این پشت، چون این پشت میخوایم بچینیم اینا رو. کاری که میشه کرد اینه که ما یکی یکی بیایم اینا رو بچرخونیم و کپی بکنیم، مثلا شیفت دی بزنیم اینا رو اینجوری بچینیم کنار هم دیگه، ولی اینا خیلی کار زمانبریه و نمیصرفه که ما این کار بکنیم. برای این کار ما میایم از یه مودیفایر استفاده میکنیم به اسم ارای. از این قسمت شما میتونید به مودیفایر دسترسی داشته باشید که حالا توی تب جنریت از اینجا میتونید سرچ بکنید. اگه همین رو بزنید مودیفایرهایی که اخیرا استفاده کردید رو بهتون نشون میده. میایم از این تب ارای رو انتخاب میکنیم و الان حس میکنید که یه ذره ضخامتش بیشتر شده. این در واقع اومده دوتا از اینا درست کرده که از اینجا میتونیم فاصله x, y یا zش رو تغییر بدیم که حالا تو اون زاویه یا حالتی که میخوایم این رو در واقع انجام بده و تعدادش رو بیشتر میکنیم. مثلا یه چنین حالتی. حالا یه ذره میتونه کمتر باشه ولی مثلا با فاصله بیشتر، چون ما پلنمون این بود که فاصله تیره بین اینا دیده بشه دیگه. خب یه ذره هم میتونیم باز فاصلهش رو بیشتر کنیم. حالا کاری که من میخوام انجام بدم اینه که اینو بچرخونم و اینا مایل باشن و حالت 45 درجه باشن. اما وقتی اینو میچرخونم همه این با هم میچرخه. علتش چیه؟ علتش اینه که این چرخش روی این کیوب اعمال شده و همه این دیتا ها، این که ما اینو چرخوندیم، به مودیفایر هم انتقال پیدا میکنه. سر همین نرم افزار این رو حس میکنه که ما الان یک کیوب داریم که چرخوندیمش، حالا همه این مودیفایر هم بر اساس همون باید بچرخن. ولی اگه بخوایم این اتفاق نیفته، باید روتیشن این رو
که حالا ما عملا فقط با آیتم اول رو میتونیم ادیت بکنیم، بقیهش چیزی که دستگاه جنریت کرده. ما این آیتم اول رو باید اپلای بکنیم رو روتیشنش رو و کنترل رو میزنیم، روتیشن رو میزنیم و الان دیگه روتیشن اپلای شده و انگار ما یه شیء این شکلی داشتیم، حالا تو محور X اومده اینو برامون تعدادش رو زیاد کرده. اما وقتی اینجا رو نگاه میکنیم خیلی خوب نیست، سر همین یه ذره به نظرم باید بیشتر بچرخه که وقتی دوباره میچرخونیم دوباره همون اتفاق میفته که باید دوباره اپلای بکنیم روتیشن رو. یکم میتونیم فاصلهش رو کمتر بکنیم. البته که ما اینا رو بعدا دوباره همه رو درست میکنیم، چون به نظر من این حالت استانداردی نیست، یه ذره باید بلندتر باشه این بلایندرمون که اگه بخوایم هم میتونیم دوباره اینجا بیایم ادیتش بکنیم، بریم تو ادیت مود و ورتیسا رو انتخاب بکنیم. یه شورتکت دیگه که خیلی به درد میخوره اینه، الان من این دوتا رو انتخاب بکنم اون دوتا پایینی انتخاب نمیشن. اگه من آلت زد رو بزنم میریم روی ایکس ری مود، جایی که ما میتونیم پشت اجسام هم ببینیم. حالا اگه من بیام این دوتا رو انتخاب بکنم اینا هم انتخاب میشن و من میخوام یه ذره عمق بیشتری بهشون بدم. البته که من میتونم اسکیل رو هم استفاده بکنم، مثلا اسکیل توی محور وای، ولی نگاه کنید این یه حالت لبه‌ای بهش میده، چون ما اینو اپلای کردیم اینو در راستای خودش دیگه بزرگ نمیکنه، سر همین از ادیت مود استفاده میکنیم. مثلا یه ذره مستطیل کشیده تری باشه به نظرم بهتره. حالا چون اینو تو بک‌گراندن هر چیزی از دوربین فاصله بیشتری داشته باشه خیلی دیده نمیشه، سر همین خیلی هم مهم نیست. یکم فاصلهشون رو کمتر میکنم که این حاشیه‌ای بینشون کمتر دیده بشه، که حالا میگم اینا رو بعدا ما همه رو درست میکنیم، ولی الان شکل استانداردی به نظر میرسه. حالا من میخوام یه دونه کیوب هم این ور بذارم که یه حالت دیوار طولی باشه، دیوار کنار بلایندر، دیوار کنار پرده، که من میخوام اینجا ایجاد بشه این کیوبم. شیفت اس، کرسر تو سلکتد میاد این قسمت و شیفت A و کیوبم رو درست میکنم. اسکیل Z، اسکیل X، حالا میتونیم یه ذره نازکترش بکنیم مثلا این شکلی تر و بیایم از نمای بالا اینو تنظیم بکنیم، مثلا بیاد این قسمت جایی که این بلایندر تموم میشه ما میخوایم اینو بذاریم و خروجی نهاییمون یه طرح این شکلیه که حالا من عادت دارم نور پردازی ها رو هم انجام بدم چون حالتی که میخوام به دست بیاد به صورت کلی، ولی این قسمت رو میذاریم برای اپیزود بعدی. اول اپیزود بعدی کامل توضیح میدم که چجوری با نورپردازی ها کار بکنیم. پس قسمت بعدی دو بخش داره، یه بخش اینه که ما نورپردازی ها رو انجام میدیم، نورپردازی ها با حالت نور سفید، و بعد دیگه در ادامه میایم هم این تبلت رو درست میکنیم، یعنی تبلت رو یه کاری میکنیم که موکاپمون بشه، هم این که میایم متریال میدیم و نورپردازی رو درست میکنیم و همه این قسمت های دیگه. اینجا کار رو میبندیم. امیدوارم خوشتون اومده باشه و حتما تمرین بکنید که بتونید خوب ازش استفاده بکنید، بتونید روی پروژه های دیگه، رو حالت های دیگه هم پیاده بکنید و برای دیدن ادامه این سری حتما سابسکرایب بکنید و برای حمایت حالا لایک بکنید، شیر بکنید با دوستاتون که فکر میکنید اونا هم لازم دارن چنین چیزی رو، و تا قسمت بعدی میبینمتون.